التماس من. حرم حرم تموم خواهش سینه زن. حرم حرم به حق یا حسین و یا حسن. حرم حرم شده تموم التماس من. حرم حرم تموم خواهش سینه زن. حرم حرم به حق یا حسین و یا حسن. حرم حرم میخوام بیام به کربلا تو اذنمو بده. اگه نیام به کربلا برای من بده، برای من بده، برای تو که بدتره. بگن که نوکرش هنوز حرم نیومده.